سلام دوستان عزیز، امید که همتان تندرست باشین. در این برنامه طرز تهیه شیشلیک مرغ را در نظر گرفتم. مواد لازم: گوشت سینه مرغ 250 گرم، بادنجان 2 عدد، پیاز 1 عدد، مرچ سبز 2 عدد، ماست 2 قاشق غذاخوری، روغن مایع 100 میلی لیتر، مرچ سیاه، زردچوبه، تخم گشنیز، نمک از هر کدام 1 قاشق چایخوری، زنجبیل و سیر کوبیده شده به قدر ضرورت، مرچ، بادنجان و پیاز را به این شکل ریزه ریزه میکنیم. در داخل یک ظرف گوشت، ماست، زنجبیل و سیر کوبیده شده، مرچ سیاه، نمک، زردچوبه، تخم گشنیز و روغن را علاوه کرده خوب مخلوط میکنیم. بعد از مخلوط کردن مواد سرش را با استرچ بسته و مدت 15 دقیقه داخل یخچال میگذاریم. بعد از 15 دقیقه مواد را از یخچال بیرون کشیده و در سیخ کباب با بادنجان، مرچ و پیاز داخل میکنیم. و به این شکل آماده کرده و در روغن داغ سرخ میکنیم. خب دوستان ارجمند، شیشلیک مرغ ما آماده است. امید که خوشتان آمده باشد. به کانال ما سابسکرایب نموده و از ویدیوهای جدید ما با خبر شوید. خدا نگهدار.